سوال بعدی چون حرف چپ اومد وسط ادامه میدم با سوال بعدی، این که خب مطرح میشه آقای بنی‌صدر در گذشته و در کنون هیچ وقت همدلی با چپ نداشتن، حالا البته اشاراتی کردید. مایلم بدونم که در این منظومه اجتماعی که شما ترسیم میکنید جایگاه نیروهای چپ در کجاست؟ اولا همدلی که میگویند که من نداشتم، این که گفتم که اون که حزب توده به اون ترتیب دفاع کرده، آقای خمینی در روزهای قبل از کودتا صورتی از 8 سازمان فرستاده بود که اینها رو شما محکوم بکنید، که غیر از جبهه مدیون حضرت آزادی بقیه چپ بود. بله دیشب اینم اشاره کردید، فقط من میخواستم بعداً دوباره سوال مطرح کنم، حالا همینجا میگم کدوم سازمان ها، یعنی کل سازمان ها؟ بله همه هم صورت داده بود، جبهه ملی نهضت آزادی، جاما، عرض کنم به شما اتحادیه کمونیستا، فدایان خلق، مجاهدین خلق، حزب دموکرات کردستان، حزب کموله، همه اینا صورت داده بود، باید اینا رو محکوم میکردم و عرض کنم به شما بعدم خب اونا مأمورین امثال خلقالی میافتیم جان اینا رو بکشن و قضیه اونجوری بعدم کردن کردن دیگه. بله این کار کرد و من نپذیرفتم و ایستادم و سراب رسید به کودتا. خب حالا این چپ بگوید که اون چه باید که این چه کرد، لطفا موده اینه که این آدم گرمشه همش طلبکار باشه. اون چپ بفرماید ببینید که اون در بزنگا در کودتای 60 چه موضعی گرفت. من که از اون دفاع کردم و در خط آزادی اونها بودم، از این رئیس جمهور منتخب مردم ایران که برخوردار از حق معرف حق حاکمیت ملت بود از اون دفاع کرد یا جانب آقای خمینی رو گرفت؟ متاسفم جانب آقای خمینی رو گرفت. خوشبز این که آقای خمینی به دار دسته رفته بودن با امریکایی ها زدوبان کرده بودن، کودتا کرده بودن، اونا شدن ضد امپریالیست، من شدم نوکر امپریالیست، ناپلئون هم شدم. نیاد چون رفته باید بیاد بیاد چون بیادن اینها رو، بعضی هاشون کتاب نوشتن همینا رو گفتن که این کارها رو کردن. و حالا آدمی نمیباید خطای خودش رو تبدیل کنه به طلب، این هیچ وقت درست نمیشه. از لحاظ من مهم نیست، اما از لحاظ خود اون سازمان مهمه، بلکه جامعه هیچ وقت بهش اعتماد پیدا نمی کنه. ایراد کار در اینه که آنچه در سازمان ها میگذرد در سطح رهبری یا گذشته است، الان من خودم مثلا تا یکی دو سال گذشته دارم میبینم یه مقدار داره میاد بیرون، متاسفانه به بیرون درس نمی کنه یا به بخش هواداران یا رده های اعضای رده های پایین نمیان و نمیدونن چی میگذره بالا. خب انتقالم داده نمیشه و اینها مشکلاتی که احزاب سازمان های ما دارن و این عمومیت داره در جامعه هم دیگه. اون علتش این هست که اینا شفاف نیستن، چون قدرت رو اصل میدونن و هدف میدونن، پس این پوشیدگی رو هم اصل میدونن. اگه نه زندگی سیاسی باید شفاف باشه، غیر زندگی سازمانیست، بخش سیاسیش باید کامل شفاف باشه. به هر حال اونها انتخاب نادرستی کردن، جانب استبداد گرفتن و قربانی اون استبداد هم شدن. خب اما حالا چه؟ الان زمان گذشته، 30 سال گذشته، ما نمیتونیم همینجور در 30 سال پیش بمونیم. 30 سال که گذشته اون گرایش های چپ اون زمان روسیه بود، شوروی بود، چین بود و بعضی از اونها این چه انبار خوجه طرفدار او بودن، بعضی اونها مال آلبانی بودن، اینا همه رفتن بیکارشون. یعنی یک آزادی چپ ایران پیدا کرده که تا این زمان نداشت.
این باید مختنم بشماره. گفتم من چون خود رو چپ به معنای واقعی کلمه میدونم، این میتونم به اونها بگویم به اینکه فرصت رو، این فرصت رو همیشه به دست نمیاره ایرانی، چپ ایرانی. الان این فرصت به دست آورده مستقل باشه. یه احتیاج نداره نه به روس وابسته باشه، نه به چین وابسته باشه، نه از این آبشخور مثلا تغذیه کنه، نه از اون آبشخور. میتونه خودش روی پای خودش وایسه و خط و رد معین کنه. این خط و رد رو اونا باید معین کنه. متاسفانه در دست من نیست. اونچه که به من مربوطه، من بیان آزادی رو ترک کردم عنوان خط و رد. اونها به خودشون مربوطه که این خط و رد رو پیدا کنه. یک گفتگوهای هم حدود 10 ماهی شاید هم بیشتر نمیدونم الان بین چندین گروه در حال انجامه. بله. یک طرحی هم تهیه کردم مشترکی با هم، میتونن این همکاری رو ادامه بدن و اون چپ تحول لازم رو بکنه بشه مستقل به معنای صحیح کلمه. این استقلال یک امر اساسی است برای انسان. من اگر در تصمیم گرفتن استقلال نداشته باشم، خب نیستم اون انسان. اینا همه رفتن توی ذهنیت خودشون که مثل یه آقا این مصدق آمده استقلال ترک کرده، چیز بورژوازی ملیه. رها کن بابا، استقلال طبقه‌ای نیست، اولش انسانی است. من و انسان باید استقلال داشته باشم در تصمیم، آزادی داشته باشم در انتخاب نوع تصمیم. این اساس انسانیت منه، اگر نه نیستم مرمان انسان. یک ملت هم همینطوره، باید استقلال داشته باشه در تصمیم که اون حاکمیت ملیست، آزادی داشته باشه در نوع تصمیم، یعنی اون دموکراسی معنای اونجور که من دلم میخواد، مثلا شورای. خب حالا این رو باید حل کنه برای خودش، استقلال آزادی رو باید بپذیره، با سنت حزب توده باید ببره، به معنای واقعی کلمه باید ببره. اون وقت این استقلال آزادی پیدا کرد رفیق این، چون در بقیه و هدف ها که اختلاف چیزی نداریم ما هم. چی ما بخواد مثلا سرمایه داری بر ایران حاکم باشه، اون چپ ایران مخالفه؟ نه، ما مخالفیم، نه مخالف. بنابراین اون سر چیزهایی که چه باید کرد که انسان آزادی و استقلالش کامل به دست بیاره، حالا تعبیر آقای مارکس اون توتال تحقق پیدا بکند، سر درش که دعوا نبود، سر این بود که این تدابیری که باید بکار بود دعوا نبود، سر این بکار بود که از چرا به این هدف میشه رسید. آیا با دیکتاتوری پرولتاریا میشه باید رسید یا نه باید از طریق تأمین آزادی به اینجا رسید؟ سر این بحث بود، بلا سر این بحث نبود که ما طرفدار سرمایه داری بودیم، آقایم چپ بودن مخالف، من لیبرال بودم، اونا چپ. بله.